سلام علیکم خوبی؟ تو ایرانی؟ نه خارجیم. تو اصلا بهت نمیاد ایرانی باشی اون زمان. نوزم؟ آره حاجی صدات آشنا میزنی، یه لحظه قیافت ببینم. تهرانی تو؟ اشمام تهران. اینا کجایی؟ آره تهرانم. کجا باشم دیگه؟ فکر کنم دیدمت، عکسم گرفته بودم ازت. چی؟ آره ولی فکر کنم لباس دیگه ای پوشیده بود. تو ماه بودی یا؟ ببینم خوب اکثر رو. این چیه؟ چرا واقعا چرا؟ خدای خیلی قشنگ افتادی ناموسن. تخریب شخصیتی میکنی منو الان؟ نه به مولی یه شوخی کوچیک بودی، بحث و باز کنی. اسمت چیه؟ اسمم علی. علیه. چرا همه علی هم؟ چی شده مگه؟ چرا از خدا تماشه زن؟ اولا که با یه خانم با شخصیت درست صحبت کن. دوم که اکس هم علیه. علی یعنی من چرا همه علیه؟ اکست هم علیه؟ علی خالی یا علی رضا؟ من علی رضا. به تخمم. اینم داداشمه. به تخم اونم هست. نه اون علی خالی. من علی رضا. من یه لول بالاترم. بله خانم با شخصیت. ببین داشتم علی رضای یه لول بالاتر. بله جان. چند سالته؟ 19. نه اصلا نمیاد. مگه باید بیاد؟ بهت 16 17 میکن. میدونم ریش سیبیلا برداشته باشه دیگه سنم کوچیک‌تر میشه. ببین الان تو ریش سیبیل بذاری شبیه این زنای 70 ساله بود تو زمان شاه 100 نفر براش خودکشی کردن، دیدی؟ شبیه همون میشی. آره منم بعد رگمو میزنم. چقدر نورمون، چقدر نورانی، چند تا نور اونجا روشنه. تازه از بهشت اومدم دیگه، چیکار کنم؟ فرشته دارن نور میدن. ای وای ای وای. ببین اسمش چیه؟ اسم من غزل. غزل جون گردنمند نداری؟ گردنم نیست الان. چرا دارم؟ داری؟ ببین من آره. یک گردنمند دارم خیلی بی گردنت ناموسن اصلا خیلی قشنگ. خب چیه اون؟ یکم بیا جلوتر. چجوری بیام؟ ای وای این بده، این خیلی بده. چرا بده؟ غزل خانم با شخصیت خیلی شیطونی. شیطون که هستم. آیا تو فضای مجازی چیزی که نیستی؟ من در حال پخش که نیستم، مصر ندارم. هستی اونم به استریم سلام کن. سلام بچه. سلام و کیر خر مادر. این خانم مو قشنگ با شخصیت رو داریم مشاهده میکنیم بچه. ببین یه چیزی نه جدی قیافت یکم آشناه. تو فضای مجازی بلاگری، یوتیوبری، استریمری هیچی نیستی؟ هستم. خب دارم بهت میگم. استریمری؟ آره استریمر یوتیوبر. ببین حالا میده. ببین منو نذاری تو ویدیو، جدی دارم میگم. چرا نذارم؟ کاملا جدی دارم. تو به خوشتیپ خوشگلی. فقط یکم سیبیلاتو باید بزنی. ندارم. ناموسن؟ نه جدی دارم میگم. ببین من نکن این کارا رو. مامانم میاد منو دار میزنه. سروران عزیزی که در اعمال خاکسپاری یاری دادن. دار میزنه چرا؟ نه جدی الان که استریم نمی‌کنی یا ابوالفضل کلا از من رکورد نکن. من دیسلایک میدم. خب به انم. اشکال نداره سانسورت میکنم دیگه. آره سانسورم کنی یا جدی دارم میگم. قاشر دیگه مو قشنگ با شخصیت سانسورت میکنم. خوبه. تو چجوری استریمری هستی؟ نه چالش داری الان داری؟ ببین چالش دارم ولی باید انجام بدی. انجام میدی؟ بستگی داره چی باشه. خب یه جرأت بهت میدم انجام میدی؟ الان میگه لخ. برو گام شو بابا. زنی که پوفیوز نزن من اونطوری نیستم. خب انجام میدی؟ یه گوشی دیگه ای داری دیگه. خاموشه به خدا. ای بابا ریدم تو این شانس. ببین بیا یه کاری کن. بگو. بهت میخوام حقیقت بگم. بگو حقیقت بگو. ببین فکر کن توی اتاقی 3 تا در داره. توی یکیش بری اون یکیش قرمزه، این یکی آبیه، اون یکی هم بنفشه. رنگ موی خودتو گفتم. توی هر 3 در یه دونه پسر وجود داره. خب. یکی بکن عالمه. خب. اون یکی اکسته. خب. اون وسطی هم جانی جونه. کدوم انتخاب میکنی؟ یعنی نمیتونی انتخاب کنی، رندوم بری. الان من میگم کدوم انتخاب میکنی، اول کدوم دره رو انتخاب میکنی. معلوم نیست. من شانسی باید بگم. آره شانسی باید بگی. بنفش. ناموسن؟ رنگ مخ خود. اولا میخوای با اکست برگردی ناموسن. با اکست بری تو چه غلطی بکنی زنی که ترجیح میدم به اون 2 تای دیگه قاعدتا. ناموسن جانی بده مگه خوبه دیگه. خیلی آدم خوبه بود. بابا یه اتاق در اختیارت جانی کیف. نه خوشم. اکس هم با شخصیت آدم خوب اصلا اکس. خب چرا ترکش کردی پس؟ من ترکش کردم. چرا؟ دلیلش؟ دلیل شخصی. خب بگو دلالش همینجا رو کن بینم چی. من کلا ببین من آدم رابطه نیستم. خب من تو نمیتونم توی رابطه بمونم. سخته. ترجیح دادم سینگل. وقتی خیلی بگاه دارم. خب ولی دیگه تقصیر من نه.
تو بگاه شادی باید تقصیر تو نبود. چی میزنی؟ خب ببین دیگه، ببین موقعیته. موقعیت عجب. بعدش ما عکسای چی هم بریم این خیلی مصنوعیه. سلام و کیر خر. یعنی چی مصنوعی میزنی که؟ ها هیچی. صدا نمیاد. هنزفری داری؟ ایرپاد داری ناموسن؟ نمیدونم، شاید هم از نتی خود. لبخونی میکنی؟ انا با تدس بزنم شیر خود ادا در میاری. نمیدونم وقتی خندیدی صدات اومده، خودت نمیخوای حرف بزنی. نمیدونم. آره به مولا من پانتومیمم زیر صفره، اصلا نفهمیدم. همه میخوای تایپ کنی؟ اگه همه خواب نه یشی خواب نیست اینجا. تو خوابی دور وریات خواب. آجی میدونستی من رو جن نکراشم؟ رو جن آره بمون. ببین فکر کن با اون چشمای قلمبش اینطوری نگاه کنه آمار بدی. وای حاجیش، مخصوصا اونجایی که دهنشو باز میکنه. تا بال با جن رابطه داشتی؟ ناموسا من داشتم، البته تو خوابم. اینقدر حال داره. واقعا میترسی؟ ترسا داره به مولا. وایسا ببین. نمیخوای ببینی؟ خدای نگاهشونی رسه. چیشاش اینطوری برقالم بیده میکنه. میترسی؟ چیشای تو هم خوبه، فقط شبیه جن نیست. این دقیقا همینطوری خیلی خوب شد. شبیش میشه یکی ترسناکم. چرا باید ترسناک؟ اون نخوابیدید ساعت نصف شب بعد من ترسناکم؟ چند سالته اینقدر میترسی از جنا؟ 16. حالا چرا حرف نمیزنی؟ حرف بزن، یواشم حرف بزنی من میفهمم. اصلا نفهمیدم. بکیرم اونطوری نگام نکن، کراش میزنم رود شبید. ببین من علیم، 1.86 قدمه، گلستان زندگی میکنم. دیگه چی میخوای؟ گلستان کجاست؟ خر بودن جمال چند سالته؟ میزنی؟ Hi. Hello man. انگلیسی no. What's your name? فارسی What's your name? آریا. Is that your name? آریا. Is that your name? I am آریا. Why? Okay. What's your first name? دیگه بقیه‌شو بلد نیستم. No can you speak English. باور کن. What's your family? دیداش فامیلی آریا. What's your family? همون فامیلی آریا. آریا بنویسم. تایپینگ. Arya. Yes. Okay, that was good. How old are you? بنویسم 23? Yes. I'm 20. 20 20 Yeah. خب بکیرم